ندارد با وی چمن حیف است. دلی که عشق ندارد با وی بدن حیف است. سری که سجده ندارد با وی کفن حیف است. قسم به نام الله مرد بی نماز سه قبض سان حیف میکند. سبقی سک همون قبضی سان شود 20 متر 20 متر کفن حیف میکند. او بدبخت همون لباسای بی نمازش گم کنید سبقی کفن شود. سبقی همون خیل مردمی که تابوت ایوه بیزار است. تابوتی که مرد بی نماز زنی بی نماز بار میکنن تابوت فریاد میزنه خداوندا من بیزار هستم از این مرد بی نماز. ملائکه نمیان نزدش. امروز مرد تاجیک زنی تاجیک نماز نمیخونه مادرامون موی سرش قیچی ای مرد فر نداره با میگه مرا جنازه کنید. صدقی جنازه شوی تو در زندگیش ازار نداره بیچاره مادرمون سرش ویچ با مردک با مولای احمق او رو گوره میکنه. روز یا تو مولای احمق تو بی ناموز تو مسخره کردی قرآنه. خداوند میگه چی میگه یا ایها الذین آمنوا